تو فردای قیامت جواب پیامبر چه دارید؟ که بعد از یک عمری تو سن 70 سالگی خدا حجش نصیبت کرد، زیارت شهر پیامبر نصیبت کرد، تنباکو بردی تو شهر پیامبر. بعضی بازی سنگ پاسور با خودشون بردن تو سفر حج، میرن تو مسجد الحرام نماز میخورن، حوصلمون سر رفت، بریم هتل بازی سنگ بکنیم، بازی برنگ بکنیم. همین حالت ما داریم همسایه مساجد تو محلات و روستاهامون. یه عده شب دارن گریه میکنن، تو قیام ایستادن، دعا میکنن، تلاوت قرآن میکنن، همسایه بغلی سفره پاسور انداخته، ورق نشستن شب نشینید تا نصف شب، سیگار بکش و پاسور ورق بازی بکنید. تو نماز عید هم به نفر لباسشو پوشیده صف اول ایستاده. و چطوری بیا آقا تبریک میخوای بگی؟ این عبادته. عید حج هم عید حج عبادته. انتظار تبریک و روبوسی هم داره. القرآن معدوبة الله علی الارض. پیامبر صلی الله علیه و سلم به امتش میگه روز قیامت خداوند به قاریان قرآن میگه در دنیا همونطوری که در دنیا صداتو زیبا میکردی، قرائت تو شمرده میخونید، امروز منزل تو در آخرت در بهشت نزد آخرین آیه است که در دنیا تلاوت کردی. نفس تو صداتو طولانی بکن و بلند. هر جایی که آخرین آیه در دنیا تلاوت کردی همجا منزل توست. اجازه بدید تا قرآن نفوذ بکنه در اعماق ما. اجازه به قرآن کلام رب العالمین بدید تا کارش انجام بده با دلهای شما، با افکار شما، با روح و روانتون. این آب حیاته. این رگهای خشکیده معنوی شما رو دوباره خیز میکنه. دعای باران دو تاست. دو تا آب تو باران ما میطلبیم تو دعای استسقا. اللهم اغث بلادنا بالامطار و اغث قلوبنا بالایمان. خدایا سرزمین ما را به دادش برس، به فریادش برس با امطار و باران، و دلهای خشکیده ما را سیراب بکن با ایمان و قرآن. قرآن آب حیاته، مایه حیاته. اما عنوان چهارم انفاق، یکی از توصیه های قرآنه. اجماعاً یک صلوات محمدی غرا خط بفرمایید. چقدر زیباست این جمع خدایی دوست داشتنی معنوی. پدران و ریشسفیدان نشستن، جواناشون نشستن. چه نعمتی است. اگر ما برای هر کدوم از این جوانای خوبمون که در راه خدا میبینیم سجده صبح بکنیم، باور کن به نماز فرض نمیرسه آدم. کجاست شیخ زاهی رحمت الله علیه که ببینه بذرهایی که خودش پاشونده با خونش آبیاری کرده امروز ثمر داده. خدا رحمتش بکنه و بهشت فردوس نصیبش بکنه. همه علمای مخلص و ربانی ما و اونهایی که در حیاتن خدا حفظشون بکنه و کید و مکر و حسادت دشمنان و زهرآلود به سینه های خودشون بر بگردونه. هر کسی که قصد سویی به امت رسول الله صلی الله علیه و سلم و به علما و به خدمتگزاران و مربیان و مصلحان داره، خداوند مکر و نیرنگشون را چون خنجری زهرآلود به سینه های خودشون بر بگردونه. اللهم اشغل الظالمین بالظالمین وجعلنا من بین ایدیهم سالمین. انفاق یک واژه دوست داشتنی، یک واژه ارزشی.
پیامبر صلی الله علیه وسلم فرموده بهترین صدقه در رمضان هست. بهترین صدقه در رمضان. ما جهاد 5 تا جهاد داریم. والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا و ان الله لمع المحسنین. جهاد مالی، جهاد تعلیمی، جهاد تبلیغی، جهاد سیاسی، جهاد نظامی. پس جهاد مالی هم داریم. یه عده‌ای از مسلمان‌ها که شمه اقتصادی دارن و تجارت دارن و بازرگانی باید برن تو تجارت، کارخانه به ثبت برسونن، شرکت به ثبت برسونن، مجتمعات تجاری، کارخانه تولیدی، شرکت‌های تولیدی، صنعت. من تقاضا میکنم از جوانایی که تو تجارت و اقتصاد و صنعت و تولید علاقه دارن و استعداد دارن برن نمایشگاه‌های دنیا رو ببینن. 10 نفر 15 نفر با هم برن نمایشگاه‌های بین المللی که در کشورهای دیگه برگزار میشه، در زمینه‌های مختلف، تخصصات مختلف برن ببینن، الگو برداری بکنن. این هم یک جهاد است. انجمن‌های خیریه راه اندازی بکنید، صندوق‌های زکات راه اندازی بکنید، زکات هدایت بشه، فطری‌ها هدایت بشه، خیر هدایت بشه در جامعه. خیر کردن مطلوب هست، از اون مطلوبتر به هدف خوردن خیر هست. یه وقت آدم 1 میلیارد یک جایی هزینه میکنه ولی 10 میلیون بیشتر برداشت نمیکنه. یه وقتی 50 میلیون هزینه میکنید 500 میلیون برداشت میکنید. این مهمه. بدون مشورت با بزرگان، با اونهایی که اهل نظرن، بیاید نظام نیازهای جامعه خودتون را دسته‌بندی بکنید، اولویت بندی بکنید. اولین چیزی که باید تو روستای توریان انجام بشه اینه، با این کیفیت. دوم اینه، با این کیفیت. سوم اینه، با این کیفیت. اگر این کار بکنید موفق خواهید شد. پس انفاق تأکید شده، خصوصا چه؟ بر انفاقی که واجب نیست. میگم زکات دادن واجبه. اگه مسلمون زکات بده هنر نکرده. تو 100 میلیون تومان 2 میلیون و 500 زکات بده هنر نکرده. یه چیز اجباریه. ولی اگر سالانه غیر از زکات اجباری، غیر از صدقه اجباری شروع بکنه از امسال 0.5% سود خالصش، بعد از اینکه زکاتش خارج کرد سود خالصش انفاق بکنه. باور بکنید اگه امسال 0.5% غیر از زکات سود خالصش خارج کرد، سال دیگه 2% خارج میکنه. ما دوستانی داریم که بهشون پیشنهاد شد، تاجرن، تاجر قدیمن، تو دبی، تو منطقه. اول زور میزد، اول براشون سخت بود، میگم ما زکات مالمون میدیم. دیگه از سود خالص وقتی زکات خارج کردیم دیگه سخته. ولی با 0.5% 1% شروع کردن. بعد از 5-6 سال نشسته بودیم دور هم، گفتم پدر جان چطور؟ گفت شیخ الحمدلله زکاتم که خارج میکنم الان خیرهای سود خالص هم به 40% رسیده. 40% از 0.5% یا 1% شروع کرد به 40% رسیده. ما نقص مال من صدقه، هیچ مالی از صدقه کم نشد. خداوند در آیه 159 سوره انعام می‌فرمایند من جاء بالحسنة فله 10 امثالها و من جاء بالسیئة فلا یجزی الا مثلها و هم لا یظلمون. هر کار خوبی 1 به 10، هر کار بدی 1 به 1. قسمت اول فضل خداست. تو یک کار خوب انجام دادی، خدا 9 تا بهت هدیه داده. باید 1 به 1 بود. یک کار خوب 1 حسنه. 1 حسنه مال 1 کار خوبته. 9 تا حسنه دیگه فضل خداست، هدیه خداست که تو تشویق بشی، انگیزت جذب تقویت بشه، کارهای خیرت افزایش پیدا بکنه. یعنی اگر کسی 1000 تا کار خیر انجام داده چند تا حسنه داره؟ 10,000 تا حسنه. 10,000 تا کار خیر
100,000 حسنه. اما تو کار سیئه و بد یک به یک اگه یکی انجام دادی خدا 10 تا نمی نویسه. تو دومی با عدلش با ما تعامل کرده، تو اولی با فضلش. علما میگن چقدر انسان بدبخت باشه که 10 تا رو شکست بده. یعنی یک کار بد که یکی نوشته میشه اونقدر کار بد زیاد باشه که حسناتی که 1 به 10 یعنی 10,000 تا گناه 100,000 تا ثوابتو نابود بکنه. از آن خیلی مواظب باشید. بعضی حسنات 1 به 10 نیست، 1 به 200، 1 به 300، 1 به 500، 1 به 700. تنها چیزی که 1 به 700 فقط انفاقه. نماز اگر با جماعت بخونی 1 به 27. اگه یک بار بگی الحمدلله 10 تا حسنه. یک حرف قرآن 10 تا حسنه. الف لام میم 30 تا حسنه. تنها چیزی که تو قرآن 1 به 700 مطرح شده فقط انفاق. سبحان الله. انسان عاقل 1 به 700 رها میکنه؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. من دیگه زیاد مصدق نمیشم، همین آیه رو مختصرا شرح میدم. از حوصله همتون هم تشکر میکنم. ساعت چنده؟ 2 3. گشنه که نیستید؟ امروز ما هم خشکه هستیم. خشکه میدونی چیه؟ یعنی دیگه مهمان کسی نیستیم که دیگه حالا تو دستباب یفته و گوسفندی و ماهی و میگوی و چیزی درست بکنه. خشکه دیگه. دیگه ما هم راضی هستیم. نخورده نیستیم البته. ما همیشه محبت های شما و عاطفه های زیباتون رو مدیونش هستیم. هر چی ما داریم اول از فضل خدا و لطف خداست، دوم از دعای خیر شما مؤمنینه که هیچ رابطه مادی و دنیوی من با شما ندارم. و این میتونه دستگیری خوبی بین ما و شما باشه، برای ما و شما باشه. من احب لله و ابغض لله و اعطى لله و منع لله فقد استکمل الایمان. رابطه اونو خالص بکنید. و همیشه از مهمان نوازی شما و محبت های شما ما تشکر میکنیم و خیلی خاطرات زیبا و خوب و دوست داشتنی و موندگار از شما ما بیادگار گرفتیم. امیدوارم که این دوستی روز به روز به خاطر خدا تقویت بشه و برکتش انشاءالله در زندگی آتیمون در دنیا و آخرت لمسش بکنیم و ببینیمش. بگید آمین. و خداوند همه ما و شما و فرزندانمون و خانوادهمون و همه کسانی که دوستشون داریم در همه امور و شؤون روسفید و خاتمه به خیر بکنه. پس 1 به 700. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل الله كمثل حبه انبتت 7 سنابل فی كل سنبلة 100 حبه والله یضاعف لمن یشاء. تا یک مرحله خداوند با عدد و ارقام با بندگانش تعامل میکنه. وقتی که دوستی تو با خدا از اون مرحله گذشت دیگه با عدد و ارقام با تو تعامل نمیکنه. دیگه تو از مقربین میشید. دیگه تو وصل میشید به خزانه خداوندی. ابتدای آیه گفته مثل الذین، یه مثال تقریبی زده، مثال حسی که تو بفهمید. 1 درهم تو تشبیه کرده به 1 دانه گندم که مثل حبه، 1 دانه وقتی میکاری تو زمین انبتت 7 سنابل، 7 تا سنبل میزنه، 7 تا جوانه میزنه. فی کل سنبلة 100 حبه، در هر خوشه 100 تا دانه است. 1 دانه کاشتید 7 تا خوشه برداشت کردید، هر خوشه 100 تا دانه گندم میشه 700 تا. تا اینجا تعامل با عدد و ارقامه. ولی وقتی که تو به خدا اونقدر نزدیک شدی که جز بندگان مقرب و دوست داشتنی خدا شدید، دیگه قسمت دوم آیه میاد میگه والله یضاعف لمن یشاء.
دیگه تو بعضی مراحل زندگی دیگه چه وقتی دوستی تو ثابت کردین دیگه با عدد و ارقام با تو برخورد نمیکنه، تعامل نمیکنه، تو رو وصل میکنه به خزانه خودش. یکی از کسانی که به خزانه الله وصل شدن با عدد و ارقام باشون تعامل نکرد عثمان ذوالنورین بود رضی الله عنه، ابوبکر صدیق بود رضی الله عنه و عبدالرحمن ابن عوف بود رضی الله عنه. داستان عبدالرحمن ابن عوف واقعا شنیدنی است. وقتی که از مکه هجرت کرد، کل زندگیشو گذاشت هجرت کرد به یثرب، به مدینه. نه خانه‌ای داشت، نه سرپناهی داشت، نه چیزی برای خوردن داشت. پیامبر عبدالرحمن رو معرفی کرد به یکی از انصار اهل مدینه، گفت این برادر توست، هر چی داری باش تقسیم کن. اون انصاری به مهاجر، به برادر مهاجرش عبدالرحمن ابن عوف گفت که برادرم من 2 تا خانه دارم، هر کدوم تو میخوای مال تو باشه. عبدالرحمن براش دعا کرد بارک الله فی بیتک دلنی علی السوق، خدا برکت تو خونت بندازه، راه بازار نشونه من بده. حضرت عمر اگر میدید رضی الله عنه در غیر وقت نماز یا حلقه تفسیر یا علم در مسجد کسی نشسته بیکار همینجور تسبیح گرفته ذکر داره میکنه، شلاق میزد زور کمرش، گفت نماز تمام شده برو کار کن.